دوستان عزیز سلام علیکم. من امروز باری ما از جمهوری اسلامی آمدن هستیم برای این ماشین. این نهال هایی که میبینید اینا چهارمغز های پکن هستند، همش پیوندی است. خوردشم کلانترشم هر یکش تخت پاسپورت دارد و در قسم بالایی دیگر نهال های چهارمغز های چندلر و چهارمغز های بادام و انگور و زردآلو و سیب هست. انارهای ایرانی. همداران عزیز، خیلی که من در یک بار آمدم قید کردم که من اگر این نهال ها رو به تاجیکستان وارد کنم به من عنوان قهرمان داده شود. در حقیقت با قهرمانی ها نشان دادم من این نهال ها رو وارد تاجیکستان کردم آوردم و این نهال ها باور کنید کیلویی غلطید به من، قدر کیلویی غلطید. در همه جا که میبینید من میکنن دو میسکت کجلا میگویند، دو میسک رو راست کرده آمدیم. همداران عزیز مرحمت مراجعه کنید با رقم تلفن 909 88 با تلفن 988 3059 3059 99 988 3059 99 و پرسان شوید. ما باز اعلان میکنیم هر یک میوه که ما میفروشیم داخلی لای میمونیم، داخلی زمین میمونیم و اعلان میکنیم که کدام میوه کدامش هست و چند پولی هست. چهارمغز های چندلر های ما، چهارمغز های کانادایی های ما غاص هست، اینقدر بندی دست باری هست. سر میوه های خوب آوردیم در علایدگی هر یک تاش رو باز من بنوار گرفته به شما نشون میدم. من همدیران عزیز دوگوی ما باشید. دل من کمی هم باشد آسوده شد چون که از بعضی آدم ها من پول گرفتگی بودم، نهال هایش رو آوردم میدیم. من سوزم هم نهال های آدم ها رو آوردم. همه میداند که چقدر در ایران وضعیت ها ناتین شدگی بود که من یک لوش کرده همین مسئله رو آوردم. خیلی که گفتم این نهال پیکنی پیوندی است. پیکنی پیوندی است. نرخش 150 سومونی 150 سومونی هست. به پیوندش نرخش 60 سومونی. به پیوندش در 6 سال 7 سال بندد، این پیوندش در 4 سال میبندد. من همدیران عزیز ما میفروشیم. فردا برف است میگویند، بعد از برف ها آب شده خشکی شود ما با فروش میبریم اینا رو. بیایید خریداری کنید. پیکن رو الک 200 دانه اش رو خریداری کرده بودن پیش از ایران رفتن. 200 دانه دیگر ماندگی است. پیکن این یک نهالی هست که در جمهوری گوییم پیوندیش نیست. پیکنی به پیوند قبادیانی هست که هم میوهش اینقدر که سگک هم بعد از 10 سال 13 سال میبندد. ما پیکنی آوردم که در 4 سال بندد برای شما و پیکنی آوردم که نرخش در بازار 70-80 سومونی نوشکسته و این من به شما خدا خواهد فردا پس فردا چهارمغزش رو در نزد پیکن استوده نشان میدم که چگونه نهال رو به شما آوردم. در پناه خدا باشید.